امشب در 24 خبر فوری: اسرائیل در حال بررسی پاسخ به حمله پهپادی و موشکی ایران. כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו שוקלים את צעדינו. افزایش احتمال حمله اسرائیل به ایران در ساعات پیش رو، بی سابقه ترین افزایش سطح تنش در منطقه در دهه‌های اخیر. تاکید آلمان بر ادامه حمایت از اسرائیل در برابر تهدیدهای جمهوری اسلامی. نخست وزیر بریتانیا هم گفته دفع حملات تهران میتونه آغازگر یک ائتلاف استراتژیک منطقه‌ای علیه ایران باشه. واکنش شهروندان به حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل. شماری از مخاطبان ایران اینترنشنال از تحمیل ترس و هزینه‌های اقتصادی میگن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، به این پوشش ویژه برنامه 24 از تنش بین ایران و اسرائیل خوش اومدید. در ساعات گذشته اظهارات مختلف مقامات اسرائیلی ظن احتمال شروع حمله اسرائیل به ایران رو در روزها و حتی ساعات پیش رو بالا برده. اکسیوس میگه وزیر دفاع اسرائیل در تماس تلفنی با همتای آمریکاییش گفته اسرائیل هیچ چاره‌ای جز پاسخ به حمله جمهوری اسلامی نداره. یوآف گالانت به لوید آستین گفته اسرائیل نمیتونه شلیک موشک‌های بالستیک علیه خاکش رو بدون پاسخ بذاره. یک مقام اسرائیلی هم به CNN گفته در نشست کابینه جنگ این کشور زمان و دامنه پاسخ اسرائیل به حمله ایران مورد بحث بوده. کانال 7 اسرائیل هم گزارش داده همزمان با رایزنی کابینه جنگ درباره زمان و چگونگی پاسخ به حمله ایران، بنیامین نتانیاهو تصمیم گرفته عملیات زمینی ارتش به رفح رو به تأخیر بندازه. در همین حال هرتزی هالوی رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل گفته ایران می‌خواسته به توانایی استراتژیک دولت اسرائیل آسیب وارد کنه و تهران با پاسخ روبرو میشه. ما با نگاه به آینده در حال بررسی گام‌های بعدی خود هستیم. ما به این حمله گسترده با پهپاد و موشک از جمله موشک‌های کروز به خاک اسرائیل پاسخ خواهیم داد. همکارانم آرش علایی از کنگره آمریکا و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم و تازه‌ترین واکنش‌های آمریکایی‌ها به احتمال حمله اسرائیل به ایران. خب دقایقی پیش آقای جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در اتاق بیضی در کاخ سفید ملاقات داشت با نخست وزیر عراق. البته این ملاقاتی است که از چند ماه پیش برنامه‌ریزی شده بود فرداد، اما اینجا در واشنگتن گمانه‌زنی‌ها در مورد اینکه نخست وزیر عراق حاوی پیامی است از سوی تهران و اینکه آمریکایی‌ها می‌خواهند از طریق او پیام به تهران بفرستند ادامه دارد و دولت بایدن واضحاً سعی می‌کند که درگیری ها را از طریق دیپلماتیک سعی کند در منطقه مدیریت کند. پشت هم مقامات دولت بایدن تاکید می‌کنند که این حمله‌ای که جمهوری اسلامی انجام داده است 99% پرتابه‌ها سرنگون شدند. آمریکایی‌ها میگویند بیش از 50% موشک‌های کروز جمهوری اسلامی به خاطر نقص فنی یا سقوط کردن یا در حالی که می‌خواستن پرتاب کنن حتی ممکنه منفجر شده باشن و هیچ وقت اصلا نمیتونستن به هدف برسند. و از اون طرف هم صحبت‌ها در مطبوعات آمریکا بر این است که الان این حرکت جمهوری اسلامی نرم‌ها رو تغییر داده است. آقای فرد کمپ که رئیس اندیشکده شورای آتلانتیک هست در شبکه CNBC اومد گفت حالا فرضاً هم که ایران هشدار داده باشه راجع به این موشک‌های کروز و پهپادها، اینکه ایران اینا رو شلیک کنه و بعدم توقع داشته باشه که نیروهای بین‌المللی شروع کنن حالا یکی یکی اینا رو برن شکار بکنن، اصلا یک طرز فکر کاملا غلطی است و اسرائیل نباید به هیچ وجه اجازه بدهد که همچین چیزی تبدیل به نرم بشود که یک کشوری بتواند 300-350 تا پرتاب بفرستد به سمت کشور دیگری و قبلش هم بگوید ما هشدار دادیم که اونا بخوان آماده باشند. و در این حال هم خبرهایی که الان رسانه‌های مثل وال استریت جورنال نوشتن، آقای والتر راسل مید خبرنگار کهنه‌کار وال استریت جورنال در مقاله‌ای نوشته است که اسرائیل نباید مثل دولت بایدن حمله ناموفق ایران رو یک برد تلقی کند و توضیح داده است آقای والتر راسل مید در این مقاله که الان در واشنگتن دی سی و آمریکا بیشتر دموکرات‌ها اصلا به هیچ وجه خواهان این نیستن که هیچ گونه کمکی بخوان به اسرائیل انجام بدهند
هنوز بسیاری از دموکرات‌ها پافشاری میکنن که هر گونه کمک به اسرائیل باید مشروط باشد، در حالی که بخش‌های مهمی از حزب دموکرات، بخش‌های میانه رو مثل سناتور جان فترمن میگوید در حالی که 350 تا پرتابه داره به سمت شما فرستاده میشه، نمیتونید از اینکه بخواید یه سری کمک‌ها رو منوط بکنید و مشروط کنید به رعایت یک سری داستان‌های دیگه. این اصلا استراتژی غلطی است. و اینجا در مجلس نمایندگان آمریکا امروز جمهوری خواهان به دنبال این بودن که دستور کار مجلس رو این هفته تغییر بدهند و بروند سراغ کمک بسته دفاعی اسرائیل، کمکی که مدت‌ها سر کنگره آمریکا گره خورده است، کمکی که کاخ سفید به شدت میگوید بهش احتیاج دارد. رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن تاکید کرده است که احتیاج دارد اسرائیل بهش. اوکراینی ها میگویند که بعد از این موفقیت سیستم های پدافند دفاعی آمریکا و متحدین دیگر در سرنگون کردن پرتابه های جمهوری اسلامی با حسد و رشک نگاه میکنند و از آمریکا میخواهند که همین سیستم های دفاعی و همین دفاع رو از اوکراین انجام بدهد. و این هم باز بخش دیگری است که دیروز هم راجع بهش صحبت کردیم، موفقیت شرکت های تولید کننده پدافند دفاعی در این حمله که میگویند موفق ترین پدافند دفاعی در تاریخ جهان بوده است. 99% از این پرتابه ها رو نابود کرده است. و در این حال کاخ سفید میگوید حالا باز هم با تمام این وجود احتیاج است که هر چه زودتر بسته کمک‌های دفاعی تصویب بشود. جان کربی مشاور راهبردی آقای بایدن و همچنین رئیس ارتباطات استراتژیک کاخ سفید امروز با خبرنگاران صحبت میکرد، در این باره باهاشون گفتگو کرد. بخشای از این گفتگو گوش کنید. We did receive messages from Iran. ما و ایران پیام‌هایی رد و بدل کرده ایم، اما تهران هرگز هیچ پیامی به ما در مورد زمان و هدف نداد. در واقع پیشتر فرض بر این بود که 100 موشک بالستیک ممکنه حتی بهترین سیستم‌های دفاعی رو از بین ببره. این هدف ایران بود و همانطور که همه شما خودتان دیدید کار نکرد. این حمله به لطف آماده سازی های ما، ائتلافی از شرکای متعهد و سیستم های دفاعی قابل توجه اسرائیل شکست خورد. ایران گفته که آنها پیشاپیش هشداری برای کمک به اسرائیل به خاطر آماده سازی سیستم دفاعیش و محدود کردن هر گونه آسیب احتمالی ارائه دادند. همه اینها کاملا نادرسته. جان کربی بود. همچنان با آرش علایی از کنگره هستیم و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. مریم، میدونم که تمام جهان هم به نظاره نشسته که چه خواهد شد در روزها و حتی ساعات پیش رو. آیا اسرائیل واکنش نشان خواهد داد به حمله موشکی و پهپادی ایران به این کشور یا نه؟ چه میگن کشورهای مختلف اونجا در مقر سازمان ملل؟ همینطوره که تو گفتی فرداد، در آخرین تحولات اینجا در مقر سازمان ملل نمایندگی آمریکا در حال رایزنی با دیگر اعضای شورای امنیت برای محکوم کردن حمله جمهوری اسلامی ایران به اسرائیل. ایالات متحده آمریکا یک بیانیه مطبوعاتی رسمی آماده کرده برای محکومیت که در حال حاضر داره این بیانیه در میان اعضای شورای امنیت دست به دست میشه. رابرت وود، معاون سفیر ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل، روز گذشته بر پاسخگو کردن جمهوری اسلامی در سطح بین الملل تاکید کرده بود و به نظر میرسه که همین کار رو داره ایالات متحده آمریکا اینجا در مقر سازمان ملل انجام میده. محکومیت رسمی از سوی شورای امنیت سازمان ملل میتونه خیلی مهم باشه و پیام واضحی رو در مورد موضع جامعه جهانی به در واقع به تهران برسونه. اما بعید به نظر میرسه که چین و روسیه در واقع دو عضو دائم شورای امنیت با حق وتو اجازه بدن که متحدشون جمهوری اسلامی به طور رسمی محکوم بشه از سوی جمهوری اسلام، از سوی شورای امنیت. نماینده روسیه روز گذشته در جلسه اضطراری شورای امنیت درباره حمله پهپادی و موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل از بریتانیا، آمریکا و فرانسه انتقاد کرده بود که جلوگیری کرده بودند در مورد بیانیه‌ای که قرار بود صادر بشه برای محکومیت حمله
اسرائیل به کنسولگری جمهوری اسلامی و به همین دلیل به نظر نمیرسه که روسیه حداقل اجازه بده که این بیانیه رسمی برای محکومیت صادر بشه. اما احتمال این هم وجود داره که برای در واقع کنترل کردن وضعیت کنونی و جلوگیری از تنش بیشتر میان جمهوری اسلامی ایران این دو عضو اصلی شورای امنیت، دو عضو دائم شورای امنیت موافقت بکنن و این بیانیه رسمی رو برای جلوگیری از یک جنگ تمام عیار در منطقه صادر بکنن. به هر حال اگر هم این بیانیه صادر نشه مطمئنا خشم اسرائیل رو به همراه خواهد داشت و اگر هم صادر بشه بعد دوباره جمهوری اسلامی خواهد بود که از در واقع صدور این محکومیت از سوی شورای امنیت خشمگین خواهد شد. همزمان امروز شورای امنیت جلسه دیگری برگزار در ساعاتی گذشته در مورد یمن و حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران که در این جلسه دوباره بحث اصلی جمهوری اسلامی و حمایتش از گروه حوثی‌ها در یمن بود. در این جلسه نماینده بریتانیا باربارا وودورد گفت که بریتانیا مدت هاست در مورد نقش غیرقابل قبول ایران در بی‌ثبات کردن منطقه در واقع و حمایتش از حوثی‌ها به شورای امنیت هشدار داده. وودورد گفت که ما میدونیم که حوثی‌ها در حمله اخیر جمهوری اسلامی ایران به اسرائیل مشارکت داشتند. رابرت وود معاون نماینده دائم آمریکا در سازمان ملل هم در این جلسه در مورد حمایت جمهوری اسلامی از حوثی‌ها گفت که حوثی‌ها نه تنها مایلن میلیون‌ها مرد، زن و کودک یمنی رو در واقع قربانی بکنن برای پیشبرد برنامه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی، در واقع دارن اینها خشونت و ترور رو برای کنترل قدرت هم استفاده می‌کنن. نماینده آمریکا در این جلسه گفت که شورای امنیت باید تلاش بیشتری در مورد منشأ ایرانی سلاح‌های مورد استفاده حوثی‌ها و نقض مداوم تحریم‌های تسلیحاتی شورای امنیت انجام بده. آقای وود همچنین اضافه کرد که بر کسی پوشیده نیست که ایران با نقض تحریم‌های تسلیحاتی سازمان ملل به حوثی‌ها سلا میده و در دامن زدن به بی‌ثباتی و ترور در منطقه نقش داره. همچنین نماینده آمریکا در این جلسه در واقع تاکید کرد که باید شورای امنیت حملات جمهوری اسلامی به اسرائیل رو محکوم بکنه. همزمان باید بگم که کشورهای دیگر از جمله دبیرکل سازمان ملل اینجا در سازمان ملل با جمهوری اسلامی ایران در تماس هستند و تلاش میکنن که از طریق گفتگو هر دو طرف رو در واقع جلوگیری بکنن از اینکه این دامنه تنش در تمام منطقه گسترده نشه. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و همینطور آرش علایی در کنگره آمریکا. همطور که آرش هم مختصراً اشاره کرد به دیدار رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا با نخست وزیر عراق آقایان بایدن و محمد شیاع السودانی نخست وزیر عراق در کاخ سفید بر تعهد آمریکا به امنیت اسرائیل تاکید کردند و رئیس جمهوری آمریکا گفت ایالات متحده در همراهی با متحدانش حمله ایران به اسرائیل رو با شکست مواجه کرده. همانطور که می‌دانید ایران یک حمله هوایی بی‌سابقه علیه اسرائیل انجام داد و ما تلاش نظامی بی‌سابقه‌ای برای دفاع از اسرائیل انجام دادیم. ما همراه با شرکایمان آن حمله را شکست دادیم. واشنگتن پست میگه موضوع نشست کابینه جنگ اسرائیل یافتن راهی برای پاسخ به حمله ایران بوده، طوری که متحدان اسرائیل رو نرنجونه و فرصت ایجاد یک ائتلاف راهبردی علیه تهران رو از دست نده. در این نشست از فرماندهان ارتش خواسته شده گزینه‌های مختلف رو پیشنهاد کنند. یک مقام مطلع از این نشست به واشنگتن پست گفته اسرائیل به دنبال گزینه‌هایی که یک پیام رو به تهران منتقل کنه اما منجر به تلفات نشه. حمله به تأسیسات در تهران یا حمله سایبری از جمله چنین گزینه‌هایی دونسته شده. در همین حال روزنامه وال استریت ژورنال میگه عربستان و امارات زیر فشار آمریکا اطلاعاتی درباره برنامه جمهوری اسلامی ایران برای حمله نظامی به اسرائیل رو با آمریکا به اشتراک گذاشتند. بنا به این گزارش بعد از گفتگوهای مقامات آمریکایی با سران عربستان و امارات دو کشور محرمانه موافقت کردند هر اطلاعاتی در ارتباط با حمله قریب الوقوع ایران علیه اسرائیل رو با آمریکا در میان بذارند.
فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، تمام نشانه‌ها و اظهارات مقامات اسرائیلی تا این لحظه حکایت از این داره که به نظر یک واکنش از سمت اسرائیل اجتناب ناپذیر خواهد بود در یا روزها یا ساعات پیش رو. خب وزارت دفاع اسرائیل اینطور فکر میکنه به خاطر اینکه حمله ایران وسعت زیادی داشت و اسرائیل احساس میکنه که باید به این حمله پاسخ بده. در غیر این صورت همون پارادایمی به وجود میاد که هر وقت احساس میکنه که ایران لازم میبینه میتونه به طور مشابه حمله مشابه انجام بده، موشک به سمت اسرائیل پرتاب بکنه، درون پرتاب بکنه. اگه یادتون باشه در گذشته هیچ وقت این اتفاق نمیافتاد. یک بار فقط سال 2018 بود که از سوریه درون ایرانیا به داخل اسرائیل فرستادم که اونم سرنگون شد. بنابراین این یک تغییر بنیادی در استراتژی ایران نسبت به اسرائیل میتونه به حساب بیاد، چیزی که اسرائیل براش غیر قابل قبوله. ولی در مقابلش چی به دست میاره اگر این حمله رو انجام بده؟ اگر خیلی حمله موفقی باشه و تمام هواپیماها سالم برگردن به پایگاه خودشون، ممکنه باعث بشه که ایران در مورد واکنش سخت به این حمله یک فکر دوباره بکنه. ولی معمولا حملات نظامی به خصوص در یک کشوری که پدافند قوی داره سعی میکنه به خوبی از خودش دفاع کنه یا مواضع و استحکامات محکمی داره، نمیتونه 100% موفق باشه و بنابراین ایران احساس میکنه که میتونه در مقابل پاسخ بده. یک دور تسلسلی از تنش و درگیری به وجود میاد که میتونه جوانب و ابعاد غیرقابل پیش بینی داشته باشه. بنابراین افرادی هستن در دولت اسرائیل و همینطور در میان متحدین اسرائیل به ویژه ایالات متحده که معتقدن این فرصت خیلی خوبیه که اسرائیل به دنبال ایجاد و تقویت ائتلاف منطقه‌ای باشه. الان آمریکا میبینه که این فرصت رو میتونه برای دوباره مطرح کردن بحث شبکه یکپارچه پدافند هوایی و موشکی منطقه‌ای دنبال بکنه که در گذشته علاقه‌مندی های از طرف کشورهای منطقه به وجود اومده بود برای این طرح، ولی خاطر چالش‌های مختلفی که چنین طرحی داره اجراش به عقب افتاده بود. شاید واقعا شرایط متفاوت بشه وقتی که اون توانایی یا اراده حکومت ایران رو کشور منطقه ببینن برای استفاده از این سطح از نیروی نظامی، شاید بیشتر به نیاز داشتن به چنین شبکه پدافندی منطقه‌ای متوجهش بشن و از طرف دیگه دفاع در مقابل این درون ها و این موشک های بالستیک ایرانی با کمک شبکه‌ای که در نزدیک مرزهای ایران هست و ایران بتونه امکاناتی برای دفاع در مقابل مرحله پرتاب این موشک ها به وجود بیاره، خب طبیعتاً میتونه خیلی موفق تر باشه. این نکته نباید در نظر داشت که اگر ایران دنبال سلاح هسته‌ای بره، اگر تصمیم بگیره که کلک‌های شیمیایی یا میکروبی روی موشک‌های خودش نصب کنه، دفاع در مقابل این موشک‌ها در مرحله ترمینال موقعی که روی سر شهرهای هدف هستن، خب طبیعتاً خیلی کار منطقی نیست. بهتره که شیفت بشه به سمت مراحل اولیه تر پرتاب موشک ترجیحاً و یا مرحله میانی پرواز که ما دیدیم اسرائیل خیلی خوب عمل کرد با استفاده از موشک‌های ROS. چندین مورد رهگیری و نابودی موشک‌های میانبر ایرانی رو در منطقه محدود میانی در خارج جو انجام داد. برای اون هم خب داشتن یک شبکه منطقه‌ای با استفاده از ماهواره، با استفاده از ایستگاه‌های هشدار دهنده که با هم مرتبط هستند، به دست آوردن و انتقال اطلاعات رو خیلی سریعتر و به هنگامتر میتونه انجام بده. فرصت خیلی خوبیه که اسرائیل بتونه از این امکان و توانایی به
قوه در منطقه برای تقویت دفاع از خودش در افزایش عمق استراتژیک خودش. خیلی جالبه، تا حالا ایران صحبت از عمق استراتژیک خودش تا ساحل مدیترانه می‌کرد، حالا اسرائیل میتونه در مورد افزودن بر عمق استراتژیک تدافعی خودش در منطقه فکر کنه و برنامه‌ریزی کنه. و طبیعتاً همراهی کشورهای منطقه و متحد مهمش ایالات متحده هم خیلی مهم بود. اتفاقاً جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا پیشتر هم در گفتگوی تلفنی با یکی از فرماندهان از اسکادران 494 و 335 آمریکا که در خنثی کردن حمله هوایی جمهوری اسلامی به اسرائیل مشارکت داشتند تشکر کرد و گفت بهشون افتخار میکنه چون جان افراد زیادی رو نجات داده. اجازه بدید حرفای او رو بشنویم و بعد ادامه صحبت با آقای ندیمی. شما در تمام دنیا بهترینید. اقرار نمی کنم. هر دو اسکادران شما شگفت انگیزید. کاملا باور نکردنی. شما تفاوت بزرگی ایجاد کردید و بالقوه جان افراد زیادی رو نجات دادید. به لطف مهارت فوق‌العاده شما آمریکا به اسرائیل در سرنگون کردن تقریبا تمام موشک‌ها کمک کرد. شما شگفت انگیزید. باور نکردنی هستید. من به خاطر این شور و شوقم عذرخواهی میکنم. من قراره خیلی بیشتر از اینا محتاط باشم. بگذارید بگم که شما باعث افتخار من هستید. اینو واقعا میگم، قسم میخورم. شما فوق‌العاده اید. ادامه بدید و در امنیت باشید. آقای ندیم، به نظر میاد رئیس جمهوری آمریکا هم خیلی شگفت زده شده از نقشی که نیروهای آمریکایی بازی کردن. الجزیره کمی پیشتر گزارش داد که به نقل از پنتاگون البته که بالای 84 پهپاد ایرانی رو فقط نیروهای آمریکایی ساقط کردن. بله، واقعا شب جالبی بوده برای این خلبان‌ها. در مواردی بعضی از این هواپیماها تا 5-6 درون یا موشک کروز رو هم در یک پرواز سرنگون می‌کردن. دختر پادشاه اردن که خلبان جنگنده هست ظاهراً تعدادی از این درون‌ها رو در سرنگونیشون نقش داشته و از پدرشون یک مدال افتخار گرفتن. نیروی هوایی فرانسه، بریتانیا، اردن و همونطور گفته میشه عربستان سعودی هم نقش داشته در رهگیری و نابود کردن این حرف‌های هوایی کم سرعت. میدونیم که این هواپیماها در ارتفاع بالا پرواز میکنن، رادارهای پیشرفته‌ای دارن که میتونن به پایین نگاه بکنن و این درون ها و موشک هایی که در حال پرواز هستن رو از پس زمینه خودشون که عوارض زمینی ها دریا هست تشخیص بدن، روی اون قفل بکنن و با موشک‌های هوا به هوا نابود بکنن. البته روش خیلی ارزون قیمتی نیست. هر کدوم از این موشک‌ها بسته به مدلش بین 400,000 تا 1 میلیون تا 800,000 دلار قیمت داره و در نتیجه کار پرهزینه‌ای و اون شب هم شب بسیار پرهزینه‌ای بوده برای مدافعان چه در اسرائیل و چه در ارتش‌های کشورهای دیگه، ولی خب حفاظت از جون غیر نظامیان طبیعتاً ارزشش رو داره. در یک رویارویی احتمالی هم این کریدور بین اردن و سعودی و عراق تا اسرائیل نقش مهمی بازی خواهد کرد نه در نزاع بین دو طرف؟ بله، خیلی نقش مهمی بازی خواهد کرد. اگر اسرائیل تصمیم بگیره که با هواپیماهای جنگنده به اهدافی در داخل ایران حمله بکنه، طبیعتاً باید از همین مسیر برای پرواز هواپیمای خودش استفاده بکنه. البته من فکر نمی‌کنم که این کشورها به این آسونی اجازه پرواز از روی کشورهای خودشون رو به داخل ایران بدن، چون به نوعی مشارکت در عملیات تهاجمی محسوب میشه. ممکن راههای دیگه اسرائیل پیدا بکنه برای عبور دادن و تعیین مسیر هواپیماهای خودشون تا خاک ایران و شاید از روش‌های دیگه هم در کنار این بتونه استفاده بکنه، از جمله همون موشک‌های کروز و که البته موشک‌های کروز اسرائیلی از روی زیردریایی پرتاب میشن، یا هواپیمای بدون سرنشین تجاری که در حقیقت همین شاهدهای 136 ایران از روی اونها کپی شده. برد شاید که مقدار کمتری داشته باشن ولی از کارهای خیلی بالای برخوردار هستن و میتونن در گمراه کردن و اشباع کردن شبکه رادارهای ایران خیلی موثر باشن. به هر حال ابداع کننده خیلی از این تاکتیکایی که ایران این روزا استفاده میکنه و خب در اون خیلی هم به تبحر رسیده در حقیقت اسرائیلیا بودن در جنگ‌های سال 1982 در
لبنان، اسرائیل برای اولین بار با استفاده از هواپیمای بدون سرنشین و هدف‌های کاذب هوایی تونستن پراکنده هوایی سوریه رو گمراه بکنن و بتونن اونا رو باید با موشک‌های ضد رادار از بین ببرن. از یک ترکیبی از همین روش‌ها استفاده خواهد شد اگر به ایران بخوان حمله بکنن، برای اینکه سیستم پراکنده هوایی ایران رو تا جای ممکن از قسمت‌هایش از کار بندازن با استفاده از عملیات سایبری، عملیات جنگ الکترونیکی و همینطور عملیات هوایی که کوریدورهای امنی ایجاد بکنن. بعد این هواپیماهای F-35 F-16 تا جایی که بردشون اجازه میده و امکان سوختگیری هوایی از پیش داشته باشن میتونن نفوذ بکنن، به هدفشون برسن. برای نمونه F-16 آی میتونه تا حدود 1600 کیلومتر، F-15 آی 1500، F-35 تا 1100 کیلومتر بدون سوختگیری و با سوخت داخلی خودش با 2 تا بمب 450 کیلوگرمی نفوذ بکنه به داخل ایران و هدف‌های مورد حمله قرار بده. البته امکانات اسرائیل برای حمله به اهداف مستحکم بتونیز یا زیر کوه خیلی زیاد نیست، مقداری محدودیت‌های وجود داره. اگر بمب‌های خیلی سنگین بخوام ببرم از نظر برد کمتر میشه و تمام اینا رو باید در نظر بگیرن. البته صحبت‌های بوده در مورد اینکه اسرائیل یک نوع مخازن سوخت ویژه برای F-35 طراحی کرده که میتونه به برد اونها اضافه بکنه، توی حدود 300-400 کیلومتر به بردش اضافه بکنه. به هر حال اینا تمام از نظر تاکتیکی طراحان هوایی اسرائیل در نظر میگیرن بسته به اون اهدافی که براشون انتخاب میشه. حالا صحبت میشه که این هدفها باید از یه طرف پیام محکمی به ایران بده و از طرف دیگه تلفات انسانی به بار نیاره. خیلی کار طراحان مشکل میکنه، خصوص طراحان هوایی اسرائیل که بیشتر روی تأثیری که به بار میارن توجه میکنن تو به بار آوردن تلفات انسانی. ولی خب میشه راههایی پیدا بکنن، برای نمونه از پیش هشدار دادن که ممکن ساختمان‌های تخلیه بشن، ساختمان‌های ستادی، به هر حال نابود شدن یک ساختمان ستادی هرچند که از قبل هشدار داده شده باشه، افرادش تخلیه شده باشن، خودش میتونه یه تاثیر مورد نظر اسرائیل داشته باشه. ولی خب کار سختیه که این توازن به وجود آوردن که غافلگیری یا مسئله تلفات به خاطر اینکه شوخی نیست حمله هوایی، عملیات هوایی در داخل کشوری که این چنین امکانات راداری، امکانات پدافندی داره، باید خیلی گسترده و با پشتیبانی خیلی زیاد باشه. پشتیبانی آمریکا هم طبیعتاً در مواردی ممکنه مورد نیاز اسرائیل در نهایت باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن. در ادامه واکنش‌ها به تحولات اخیر، محمد علی تمیم معاون نخست وزیر عراق در دیدار با آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا گفته درخواست بغداد از همه طرف‌ها اینه که در بحبوحه درگیری جمهوری اسلامی و اسرائیل خویشتن‌داری نشون بدن. نجتمع اليوم ومنطقة الشرق الأوسط تعيش ظروفا. در حالی دیدار می‌کنیم که خاورمیانه در شرایطی استثنایی به سر میبره و پیامدهاش بر کشورهای ما تأثیر گذاشته. امیدواریم به زودی به این تنش‌ها پایان بدیم. دولت عراق در مورد تشدید تنش‌ها و کشاندن کل منطقه به جنگی که صلح و ثبات منطقه رو متزلزل و صلح و امنیت بین‌المللی رو تهدید می‌کنه هشدار میده. من از همه طرف‌ها می‌خوام که خودشون رو کنترل کنن و تشدید تنش رو به خاطر ثبات و امنیت منطقه و همینطور احترام به دیپلماسی و کنوانسیون‌های بین‌المللی متوقف کنند. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. NBC نیوز به نقل از منابعش گفته که پاسخ اسرائیل به حمله ایران ممکنه قریب الوقوع باشه. این خبری است که کمی پیشتر شبکه خبری NBC منتشر کرده. همزمان کانال 12 اسرائیل هم گفته در مورد پاسخ اسرائیل به حمله پهپادی و موشکی ایران تصمیمی گرفته شده و قرار هست پاسخی روشن و جدی به حملات ایران داده بشه. همزمان یک مقام ایرانی به الجزیره گفته ما برای سطح دوم واکنش از طریق سلاحایی که قبلا در درگیری با اسرائیل مورد استفاده قرار نگرفته آماده کامل هستیم. این مقام ایرانی همطور به الجزیره گفته ما جنگ نمیخوایم، اما اگر به ما تحمیل بشه براش آماده ایم و گزینه‌های ما زیاده. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، به نظر میرسه که به اون ساعت صفر داریم نزدیک میشیم.
بله کاملا. تا اونجا که من میتونم ببینم در اسرائیل واقعا یک منطق جدیدی داره به وجود میاد، در منطق استراتژیک راهبردی در مورد جنگ کنونی غزه و این منطق میگه که اگر ما بخوایم در آینده جلوی جنگ‌های جدیدی رو با گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی ایران بگیریم، بایستی یه کاری بکنیم که جمهوری اسلامی مستقیما بهایی رو بپردازه برای حمایت از این گروه‌ها. اگر حکومت ایران یک بهای مستقیما این بها رو نپردازه، دوباره ما روز از نو روزی از نو. و این حمله‌ای که جمهوری اسلامی ایران اخیراً کرد با 330 پهپاد موشک، این واقعاً این موقعیت رو به وجود آورده در اسرائیل که از این فرصت استفاده بکنن برای رسیدن به هدف بازدارندگی. چون اگر اسرائیل وارد جنگ نوارده میشه گفت روی جدید با جمهوری اسلامی ایران نشه در خاک ایران، هیچ چیزی در آینده جلوی جمهوری اسلامی ایران رو نخواهد گرفت برای اینکه دوباره از این گروه ها حمایت بکنه، برای اینکه اسلحه بهشون بفرسته، برای اینکه نیروهاشون رو بیاره تعلیمات بده مثل مانند نیروهای حماس و جهاد اسلامی. پس اگه ما بخوایم واقعا یک راه حل دراز مدتی داشته باشیم، اسرائیل بایستی واقعا بره سر میشه گفت ارباب این گروه ها. و الان ما میبینیم که یک از دلایلی که به نظر من اسرائیل تصمیم گرفته که واکنش مستقیم نشون بده به حمله اخیر جمهوری اسلامی ایران این هستش که واقعا یک فرصتی جمهوری اسلامی ایران یک فرصت بسیار مهمی برای اسرائیل به وجود آورد، چون تا وقتی که این میشه گفت زیربنایی که جمهوری اسلامی از اون استفاده میکنه برای حمایت از گروه‌هایی که میخوان شهروندان اسرائیلی رو بکشن یا مجروح بکنن، تا وقتی این زیربناها سالم هستن، زیربناهای نظامی، زیربناهای اقتصادی و غیره، هیچ چیزی جلوی جمهوری اسلامی ایران رو نخواهد گرفت. چون تا اونجایی که ما میبینیم مسئله حمایت از این گروه‌ها برای حکومت ولایت فقیه یک مسئله ناموسی شده که خودشون میبینن که چقدر مردم ایران دارند زجر میکشن در مسائل اقتصادی، مسائل اجتماعی، ولی هنوز پافشاری میکنن برای اینکه به این گروه ها کمک بکنن با وجود قیمت بالایی که مردم ایران میپردازن. پس اسرائیل واقعا بایستی سیاست خودش رو عوض بکنه و این حملات و این جنگ جدید بین ایران و اسرائیل به نظر من قسمتی از این منطق جدید در اسرائیل هستش. ممنونم از شما. مهری جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. کانادا میگه حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل هدفمند نبوده و اهداف نظامی رو از اهداف غیر نظامی متمایز نکرده. باب ری، نماینده کانادا در سازمان ملل، در مصاحبه اختصاصی با ایران اینترنشنال گفته این حمله جمهوری اسلامی که با موفقیت هم همراه نبود در قالب دفاع از خود نمی‌گنجه، چرا که کل کشور اسرائیل رو هدف گرفته و جان غیر نظامیان رو به خطر انداخته. او با تاکید به لزوم دقت در تصمیم گیری های بعدی مشخصاً گفته مثل آمریکا، کانادا هم در هیچ حمله نظامی تلافی جویانه‌ای شرکت نمی‌کنه. برای جزئیات بیشتر در مورد اظهارات نماینده کانادا در سازمان ملل بریم سراغ مهسا مرتضوی، همکارم در تورنتو کانادا و آنچه که نماینده دائم کانادا در سازمان ملل گفته. مهسا. فردا در صحبت‌هایی که با باب ری داشتم، نکته‌ای که کاملا مشخص و واضح بود از رویکرد کانادا این بود که هیچ تمایلی برای ادامه درگیری‌ها و شرکت کردن در این درگیری‌ها نداره. همینطوری که گفتی در صحبت‌های خودش باب ری تاکید کرد که مثل آمریکا در حمله‌های احتمالی اسرائیل شرکت نخواهند کرد و هیچ کمک نظامی به این موضوع نخواهند داشت. حالا با توجه به اینکه شرایط به گونه‌ای پیش میره که اخبار حاکی از این هست که این حمله‌های احتمالی به زودی انجام میشه، باید ببینیم دیگر کشورها چه اقداماتی رو خواهند داشت. در عین حال باب ری در صحبت‌های خودش
همونطور که خودت هم گفتی تاکید کرد که این حمله ها در واقع نابرابر بوده، جان شهروندان اسرائیل به خطر افتاده، در صورتی که حمله‌ای که اسرائیل به سفارت جمهوری اسلامی در دمشق داشته بسیار متمرکز بوده و این دلیل نمیشه که با توجه به اینکه این حمله شکست خورده هست اما از ابعاد حمله جمهوری اسلامی کم نمیکنه و باید بر اساس ابعاد حمله‌ای که انجام داده پاسخگو هم باشه. اگر موافق هستی یک تکه از این مصاحبه رو با هم ببینیم و بعد نکته‌ای در مورد سپاه پاسداران هست که من اضافه خواهم کرد. به دلیل ماهیت بی‌رویه حمله، دو حمله کاملا متفاوت. شما یک حمله بسیار هدفمند توسط اسرائیلی ها رو داشتید که از بسیاری جهات مشکل آفرین است، اما واقعیت این است که هیچ مقایسه‌ای بین آن و شلیک گسترده بمب‌ها، هواپیماهای بدون سرنشین و موشک‌ها بر علیه خاک اسرائیل وجود ندارد. ایرانی‌ها به دروغ ادعا کردند که این حمله به اهداف نظامی بوده. اصلا اینطور نبوده. این یک حمله هدفمند نبود. این حمله به کل جمعیت غیر نظامی بود که خوشبختانه موفق نشد. اما این واقعیت که در این کار موفق نشد ماهیت بسیار جدی نقض قوانین بین المللی توسط حکومت ایران رو از بین نمیبرد. من فکر نمی کنم. منظورم این است که بر اساس گفته های سفیر آمریکا دیروز در شورای امنیت و بر اساس گفته های خود رئیس جمهور آمریکا یک لحظه هم باور نمی کنم که آمریکا علاقمند به انجام هر گونه حمله‌ای به ایران باشد و این موضوع کاملا به درستی برای همه روشن شده. کانادا هم همین را میگوید. کانادا بخشی از هیچ حمله گزینه نظامی علیه ایران نخواهد بود به هیچ وجه. من فکر میکنم این سوال که چه گام‌های بعدی علیه ایران برداشته خواهد شد موضوعی است که هنوز به طور فعال در مورد آن بحث میشود و این واقعیت که این بحث‌ها برای تصمیم گیری زمان میبرد چیز بدی نیست. ما باید در مورد هر اقدامی که انجام میشود فکر کنیم، پیامدهای آن را در نظر بگیریم و در نظر بگیریم که چقدر مؤثر خواهد بود. اما من کاملا مطمئن هستم که در نتیجه اقدامات انجام شده نحوه تصمیم ایران برای حمله به جمعیت غیر نظامی و ماهیت بی‌رویه آن حمله، من معتقدم که همه به دنبال این هستند که چه کارهای دیگری میتوان برای ارسال پیامی روشن به ایران انجام داد و در این حال روشن کردن این موضوع که ما علاقه‌ای به تشدید درگیری‌ها نداریم. همونطوری که میدونی از سال 2018 سپاه پاسداران میتونه در لیست گروه‌های تروریستی در کانادا قرار بگیره. یکی از خواسته‌هایی هست که سفیر اسرائیل در کانادا هم مطرح کرده بود. رهبر حزب محافظه‌کار هم این رو از کانادا خواسته بود و این خواسته بارها مطرح شده، اما در صحبت‌هایی که با باب ری داشتم به نظر نمیاد که کانادا حالا حاضر باشه تا در همین فرصت‌های کوتاه بخواد این کار رو انجام بده. همونطور که در صحبت‌های خودش هم دیدیم و شنیدیم تاکیدش بر این بود که هر اقدامی بعد از این باید سر فرصت و با طمأنینه انجام بشه. فرداد. ممنونم از تو. مهسا مرتضوی خبرنگار ما در تورنتو. سخنگوی وزارت خارجه آلمان اعلام کرده این کشور صبح روز دوشنبه سفیر جمهوری اسلامی رو در برلین احضار کرده. همزمان آنالنا بربوک وزیر خارجه آلمان میگه منطقه در کنار اسرائیل ایستاده تا مانع رفتار خطرناک ایران بشه. رژیم ایران منطقه رو با حمله بی‌سابقه‌اش به اسرائیل در آخر هفته به آستانه فاجعه کشونده. با این حال همزمان این تشدید تنش نشون داده که منطقه در کنار اسرائیل ایستاده تا مانع رفتار خطرناک ایران بشه. ایران منزوی شده. اسرائیل به لطف دفاع هوایی قوی و تلاش‌های آمریکا، بریتانیا و کشورهای عربی از نظر دفاعی پیروز شده. این پیروزی دفاعی حالا باید از راه دیپلماتیک تضمین بشه. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماساق سعدزاده، بخوان یا نخوان به نظر میاد اروپایی‌ها باید خودشون رو آماده بکنن برای یک فصل جدیدی در خاورمیانه، چون همه نشانه حاکی از این هست که اسرائیل میخواد پاسخ بده. دارن خودشون رو آماده میکنن برای یک کار اساسی تر. بعد از حمله ایران، حمله آخر هفته ایران، حمله موشکی ایران، در حقیقت تصویری که در جهان غرب در حمایت از مردم فلسطین بود داره عوض میشه و اسرائیل و کشورهای طرفدار اسرائیل و دولت‌های غربی دارن میگن که در حقیقت ما باید این مسئله غزه رو یه مسئله نسبی ببینیم. غزه یک مشکلی است، یک موزاییکی است از یک تصویر بسیار بزرگتر که در این تصویر بسیار بزرگتر حزب الله هست، حماس هست، گروه‌های دیگر هست و رهبر همه اینها هم کسی دیگری است، در ایران است. ایران هم الان این کار رو کرده، کاری شبیه حماس که
امواجی از موشک‌ها به سرزمین اسرائیل فرستاد. اینه که این در حقیقت این قیمتی است که اروپایی‌ها و غربی‌ها دارن میدن. این خواستن سفیر ایران هم به وزارت امور خارجه یک اقدام هماهنگ همه اروپایی‌ها بوده تقریبا، یا کشورهای مهم اروپایی. انگلستان هم همین کار کرده، فرانسه هم همین کار کرده که به ایران نشون بدن که یک دوران دیگری شروع شد. پس از این حمله ایران عملاً به غزه رو مجبور کرد به عنوان مسئله تبدیل به مسئله درجه دوم بشه. شما امروز نگاه کنید به تمام مطبوعات جهان، چه عربی، چه آلمانی، چه انگلیسی، چه فرانسوی، خواهید دید که مسئله ایران و اسرائیل در سطح مسائل قرار گرفته و اگر اسرائیل همونطور که تصمیم گرفته به زودی حمله هم بکنه، حالا نوع حملش نمیدونیم چیست، در سطح خبرها میمونه، غزه تبدیل میشه به یک به اصطلاح سبتیتل، اون چیزی که میگن یک به اصطلاح پانویس این تمام این جریان و این قصه‌ای که داره، قصه واقعی که داره در جهان میگذره. غزه میشه یک پانویس یک قصه بزرگتری که در مرکز این قصه جمهوری اسلامی قرار گرفته. این در حقیقت نتیجه سیاسی حمله موشکی ایران در آخر هفته به اسرائیل بود و باعث شده که دیشب تلویزیون آلمان 2 ساعت در این زمینه بحث می‌کرد که ما باید در اساس تمام سیاست گذشتمون، اون تصویری که میگفتیم معتدلین وجود دارن، اصلاح طلبان وجود دارن، همه اینا رو عوض باید بکنیم. باید بریم پای این و نگاه کنیم که این رژیم چه کار میکنه، چه امکاناتی داره، حالا درست یا نادرست. مسئله برنامه اتمی ایران رو هم به عنوان یه مسئله بسیار عاجلی مطرح میکنن. میگن الان ایران 2 هفته دیگر فاصله بیشتر ندارد تا با مقدار اورانیوم لازمی که برای ساختن بمب داره. بنابراین شما تصور بکنید یک حماس صاحب، چون تصویر اینا هم شده مثل تصویر حماس در اروپا، یعنی کارهایی رو که میکنه، ایدئولوژی رو که پخش میکنه و کاری که به خصوص آخر هفته کرده نشون داده که مثل حماس، مثل حزب الله، مثل گروه های دیگر هست. بنابراین ما باید با این یک کشوری مثل آلمان که میگه ما واسادیم در تخت در کنار اسرائیل، و یا آمریکا که آقای بایدن در 3 روز گذشته 4 بار اصطلاح آهنین رو به کار برد برای پشتیبانی از نتانیاهو اسرائیل. بنابراین میگن که این حماسی که صاحب بمب اتمی باشه دیگه چه خطری برای جهان وجود خواهد داشت. اینی که میخوام بگم که حالا درست یا غلط کاری ندارم، تصویر ایران در بین سیاستمداران، در بین کسانی که اینجا در حقیقت نظر تولید کننده هستن، یعنی مفسرین و روزنامه‌نگاران و ناشرین بزرگ، داره عوض میشه. میگه این جمهوری اسلامی به همین علت هم هست که باید یک سیاست کلی دیگری در مورد ایران اجرا بشه. من فکر کنم دوران جدیدی شروع شده در رابطه ایران با کل غرب. و البته بسیار از کشورهای غربی نگران واکنش احتمالی ایران هستن. با ما بمونید آقای سعدزاده. یکی از همین واکنش‌ها مربوط به بریتانیا است. وزیر خارجه این کشور دیوید کامرون با درخواست از اسرائیل برای انتقام نگرفتن از جمهوری اسلامی گفته اسرائیل باید هم با در نظر گرفتن همه جوانب تصمیم بگیرید، چون حمله تهران تقریبا یک شکست کامل بوده. من فکر میکنم اونا کاملا حق دارن که فکر کنم باید پاسخ بدن، چون مورد حمله قرار گرفتن. اما ما به عنوان دوستان اسرائیل از اونا میخوایم که با سر و دل فکر کنن و باهوش و سختگیر باشن. از بسیاری جهات این یک شکست مضاعف برای ایران بود. حمله تقریبا یک شکست کامل بود و اونها به دنیا نشون دادن که نفوذ بدخواهانه در منطقه هستند که آماده انجام این کارن. بنابراین امید ما اینه که پاسخ تلافی جویانه‌ای وجود نداشته باشه. در حال حاضر 400 تحریم علیه ایران داریم. ما در پایان سال گذشته یک تحریم کاملا جدید علیه رژیم وضع کردیم که خیلی موثره. ما سپاه پاسداران رو به طور کامل تحریم کردیم و به بررسی اقدامات بعدی که میتونیم انجام بدیم ادامه میدیم. آقای سعدزاده، این صحبت‌های وزیر خارجه بریتانیا و حتی طرف‌های آمریکایی به نظر نمیاد خریداران زیادی در خود اسرائیل داشته باشه که خیلی خوب سامانه‌های مختلف پدافندی، موشک‌ها، پهپادها رو منهدم کردن. این یک پیروزی بزرگ بود و به همین رضایت بدید.
نه، اسرائیل در پی این است که اصولا روابط عوض بشه، یعنی با جمهوری اسلامی یه جوری رفتار بشه مثل کره شمالی، مثل یک کشوری که اصلا هیچ کسی باش رابطه ایجاد نمیکنه. این در حقیقت در پی این هستند که هر گونه ارتباط اقتصادی رو با ایران قطع و در این زمینه مصمم هستند. ظاهراً به خصوص آلمان مصممه، حالا به دلایل تاریخی چیز دیگری است، ولی قرار هست که یکی از خواستهاشون هست که سپاهپاسداران رو میذارن جزء لیست تروریستی. بنابراین ارتش ایران، ارتش واقعی ایران تبدیل میشه به یک گروه تروریستی. میتونید تصور بکنید چه رفتاری با یک چنین کشوری خواهند. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. در حالی که رسانه‌های حکومتی بعد از حملات جمهوری اسلامی به اسرائیل تصاویر تجمع حامیانشون و جشن و شادی اونها رو منتشر کردند، شماری از شهروندان عادی با ارسال ویدیوهایی به ایران اینترنشنال از پیامدهای این حملات و سایه جنگ بر سر معیشت و امنیتشون میگن. شماری از این شهروندان این حملات رو هدر دادن سرمایه ایرانیان خوندن. برخی از اونها با ابراز نگرانی از وقوع جنگ میگن اسرائیل با گنبد آهنین از مردمش دفاع میکنه، اما جمهوری اسلامی مردمش رو در خیابان میکشه. نستید یه سرباز اسرائیلی رو یه زخم کوچیک بهش بزنید؟ یکم بشینید فکر کنید ببینید چی کار کردید. این فقط ضربه‌ای که زدید ضربه به ملت ایران زدید، به مردم بیچاره و فلاکت زده و فقر زده ایران زدید. ضربه به اقتصاد ناتوان و بیمار خودتون زدید و از پای در آوردید. واقعا بشینید فکر کنید. تقاص خون این سردارا رو گرفتید، ببینید، بشینید به نتیجه این حمله فکر کنید. دلار داره میشه 100، سفره‌های مردم داره کوچیک میشه. شما حمله کردین به سفره‌های مردم، شما حمله نکردین به اسرائیل. شما خیلی ستمگرین. همه مردم ایران آرزوی اینو دارن که شما سرنگون بشین. آرزوی همه جوانای ما، جوانی ما رو گرفتین، همه آرزوهای ما رو پرپر کردین، کشورمون رو ویران کردین، دست از سر ما بردارین. ما شما رو نمیخوایم. ما از شما و حکومت شما، دین شما بیزاریم. میخواستم بگم که آقایان جمهوری اسلامی، به جای اینکه پولاتون خرج موشک کنید و بزنید به اسرائیل و ترقه بازی رو بندازید، بیایید این جاده های کشور رو درست کنید. این جاده یکی از مهمترین جاده های کشوره، شاهراه حیاتی کشوره. آخه چرا درستش نمی کنید؟ یعنی وضع جاده افتضاح، داغونه. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ماست. خب این طبیعتا تمام واکنش‌ها نیست که تلویزیون دولتی ایران هم واکنش‌های نشون میده که همه دارن حمایت میکنن و میگن چقدر سپاه پاسداران خوب کرد و چنین کرد و چنان کرد. سوال بزرگ اما اینه که اگر واقعا وارد یک جنگ تمام عیار بشیم که به نظر میاد داریم بهش واقعا نزدیک میشیم، چقدر جمهوری اسلامی میتونه روی این حساب بکنه که اون بخش ملی گرایانه بسیاری از ایرانیان حتی اگر مخالفش هستن ممکنه بیاد پشت حکومت؟ نخست در نظر بگیریم که با جمهوری اسلامی عنوان یک نظام اقتدارگرا و که فضای بسته سیاسی داره، باز یه مواجهه نابرابر ایجاد کرده. یعنی با فضای امنیتی اومده یک فضایی رو داده به حامیانش که تا به این لحظه نتونسته یک تجمع میدانی در اندازه‌های حداقلی درست کنه. جماعت کم شماری بودن، بخش عمده‌شون هم سازمان یافته اومدن، ولی اومده فضای امنیتی سنگین ایجاد کرده که مخالفین حرف نزنن. حتی برخی از افرادی که حمایت داشتن 100% نکردن الان احضار کردن به مراجع قضایی. خب همین نشون میده که جمهوری اسلامی اون اعتماد به نفس رو نداره که یک اکثریت، حتی یک جمع قابل اعتنایی از مردم ایران پشت سرش هستن. بنابراین فضا رو بسته و از طرفی داره یک پروپاگاندای بی اساسی رو مطرح میکنه که الان اتفاقا نکته‌ای که هست، نقطه تلاقی دو شکل بدخیم از دین و ملیت هست. یعنی دو چیزی که در طول تاریخ
بیشترین جنایت‌ها، بیشترین ویرانگری‌ها رو رقم زده. ناسیونالیسم تهاجمی دگرستیزی که خارج از هر گونه موازین انسانی فقط یعنی خودی داخل کشور و بیگانه و اجنبی رو مبنای موضع گیریش قرار بده. مثلا اگه در آلمان هیتلری بود، به خاطر اینکه هیتلر آلمانی هست و بخش از مخالفینش خارج از آلمانی نیستن، باید تمام وقت پای اون وام میساد و این میشد مثلا آلمانی بودن. همون الان گرفتن که ایرانی بودن به غلط، یعنی که کنار جمهوری اسلامی قرار گرفتن، ابراز شادی کردن از بالاخره سرداران کنونی سپاه که سرداران جنایت و غارت هستن. خب و اون اسلامگرایی، بنیادگرایی اسلامیه که به هر حال می‌بینیم که 4 دهه هست زندگی رو از مردم ایران سلب کرده و بخشایی از منطقه و جمهوری اسلامی به دنبال بسط دادن این هست. همه تلاششون رو دارن میکنن، اما اینکه چقدر موفق بشن خب من بعید میدونم. ببینید اون شبی که گذشت اونا یه عده اینها آوردن ابراز شادمانی و خوشحالی کردن، اما کثیری از مردم ایران یکی از سخت‌ترین شب‌هاشون حداقل در دهه اخیر گذروندن. نگران این که به حال این وضعیت فراکتبار اقتصادی، فردا حتی عده‌ای نگران بودن که گرسنه بمونن، عده‌ای نگران بودن سقف خونه‌شون سرشون خراب بشه، عده‌ای نگران بودن تشعشعات اتمی بیاد و برای دهه‌ها مردمانی که نزدیک به تأسیسات اتمی هستن رو گرفتار بکنه. این در محاسبه جمهوری اسلامی نیست. اما اینجا من خطابم با اون کسانی است که خودشون رو مخالف این حکومت میدونن. اونها یه عده‌شون چرا اومدن دارن ابراز شادی میکنن، چرا بر طبل جنگ میکوبن، و کسانی هم که دارن استقبال از اسرائیل میکنن. هر دو طرف ماجرا اینجا باید جنگ رو زد. هر کسی که به دنبال این هستش که الان رویاروی طرفین داره میره به سمت خطرناکی، به سمت تنش‌های بزرگ و کنترل ناشده، این به ضرر مردم ایران، مردم اسرائیل هم در شبی که جمهوری اسلامی موشک زد همین وضعیت رو داشتن و کل منطقه است. این نکته بسیار مهمی است که باید در نظر داشته باشن. وگرنه ببینیم که چه سیاستی باعث جنگ شده. نمیشه از وسط ماجرا رو دید. جمهوری اسلامی روابط ایران و اسرائیل رو از حالت طبیعی در آورد. این یک تنش مصنوعی هست، یک تضاد مصنوعی است. اسرائیل با ما دشمنی نداره، ما با اسرائیل نداریم، ولی این سیاست اسرائیل ستیزی، نابودی اسرائیل، جغرافیای مقاومت که هیچ چیش با ایرانگرایی و ناسیونالیست اصلا جور در نمیاد. حالا جدا از این بگذاریم که موازین انسانی هم به دورشون ترس نگاه استکباری و استثماری داره، اما اینا همه رو کنار بگذاریم، این چیزی معیار ایرانی نیست و طبیعتا ایرانی هم نمیتونه برای مشوق این باشه. کسانی که به هر حال بیگانه هستن، خارجی هستن، اونها هم با اقدامات پرخطر باعث بشن تنش‌ها گسترش پیدا کنه. همین الان ببینید همه تقریبا اکثر دولتمردان غربی دارن به آقای نتانیاهو میگن که شما موفق شدید در دفاع هوایی. جمهوری اسلامی شکست خورده. بلا اون طبق روایت خود اسرائیل هم واقعا جمهوری اسلامی شکست خورده دیگه. 99% همه این پرتابه‌ها رو خنثی کردن، اما باز ایستادن و به احتمال زیاد هم کاری رو انجام خواهند داد. خب این یک برخورد غیر منطقیه، این هم تنش آفرینیه، این هم جنگ افروزیه و ما متاسفانه این وسط مردم ایران دارن قربانی میشن. نه مردم ایران، مردم اسرائیل و کل ثبات در چقدر حالا فکر میکنید در مورد کسانی که ممکنه به خاطر ارق ملی گرایانه همراه بشن صحبت کردیم، ولی چقدر اتفاقا فکر میکنید که ممکنه یک عده‌ای هم خیلی بعدشون نیاد از یک حمله احتمالی؟ چون برای اینکه برخلاف مثلا جنگ ایران و عراق دعوای ارضی که وجود نداره بین ایران و اسرائیل، هدف حکومت هست دیگه. چقدر فکر میکنید با این استیصالی که در داخل وجود داره اتفاقا ممکنه خیلی‌ها برن پشت اسرائیل؟ این که جمهوری اسلامی بیانیه میده کسی با مخالفت سیاست‌های رسمی اگر مخالفت بکنه جرمه، میدونه که اون نیرو هست. جلو اقدام کردن که ممکنه کسانی میابزه خوشحالی کنن. من البته میگم من کاملا مخالف این برخورد هستم، اما هر ایرانی حق داره نظرش رو بگه. کسی حق نداره یعنی کسانی رو به خاطر نظر دادن ازشون ایران زدایی کنن، بگن مثلا فردا کسی احیانا دسته بگن ایرانی نیست، یا کسی که حالا به حد کنار جمهوری اسلامی ایستاد، نظراتو میشه نقد کرد. ولی این تراس و نگرانی وجود داره و البته در نظر بگیریم تاریخ معاصر ما میگه این بوده. جایی که حکومت
ها مشروعیتشون از دست دادن، مردم مستعسل بودن، نه تنها در مقابل حمله خارجی مقاومت نکردن، خوشحالی هم کردن. شهریور 20 اینگونه بوده تا به امروز. حدود 1 دقیقه فرصت داریم. خیلی کوتاه میخوام ازتون بپرسم آقای افشاری، فکر میکنین این یک نزاع عادی در تاریخ منطقه خواهد بود یا داریم وارد یه مرحله جدیدی میشیم که ممکنه به سرنگونی بیانجامه؟ ببینید الارم ها داره زده میشه، ما وارد وضعیتی میشیم که پیش بینی ناپذیره. حالا این خیلی چیزای دور هست ولی داریم با وضعیت تازه مواجه میشیم که نمیتونیم با الگوهای قبلی براش پیش بینی انجام بدیم. ممنونم از شما علی افشاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما، و ممنونم از شما که ما رو تا این لحظه در برنامه 24 همراهی کردید. جای دوری نرید، در ساعت‌های پیش رو پوشش ویژه ما همچنان ادامه خواهد داشت. فعلا برنامه رو با تصاویری از آسمان تل‌آویو به پایان می‌بریم.